Bismillahirrahmanirrahim. The programming language C++ وم لیکچر ته ښه راغلاست. په دې لیکچر کې ان شاء الله هڅه کوو چې یو نوې موضوع شروع کو او د پروګرامینګ یو ډیره مهمه موضوع باندې خبرې وکړو چې هغه عبارت د فنکشنز څخه ده. فنکشنز البته یو ډیر براډ او لوی ټاپک دی چې زمونږ آینده څو لیکچرې به په همدې ټاپک باندې څرخیږي. د دې ټاپک یوه برخه مو په دې لیکچر کې راخستې ده چې هغه عبارت د predefined functions څخه دي. دا به ان شاء الله پیژنو او بیا به ان شاء الله بلې برخې ته چې user defined functions دي په هغې باندې به په نورو لیکچرو کې په تفصیل سره غږیږو. زموږ د نننۍ ورځ لیکچر یوازینی لوی هدف او موضوع چې ده هغه learning about the standard predefined functions دي and discovering how to use them in a program. یعنی په پروګرامینګ کې functions چې شی دي څو نوع functions لرو او predefined functions چې کوم دي هغه موږ څنګه استعمالولی شو، څنګه ترې استفاده کولی شو او کوم predefined functions موږ په کومو بخشونو کې لرو. په دې باندې به غږیږو. And then at last for the practice you of course have a homework. So first of all to the introduction part. function چې شی دی اول یې موږ کارو او په کومو ځایونو کې ترې استفاده کیدی شي. اصلا فنکشن څنګه چې نوم یې ښکاري نوم نه واضحه ده. فنکشن لکه یو فنکشنالټي دی یو څه چې ریپرزنټ کوي، خو موږ به په هغه سنس کې د دې معنا نه اخلو کوم فنکشنز چې موږ په ډیلی لایف کې کارو، ګرچې د هغه سره ریلیټډ یو ټرم دی. هدف مې د دې نه دا دی چې فنکشنز په پروګرامینګ کې عبارت د بلډینګ بلاکس څخه دي. as you can see functions are like building blocks. یعنی که چې موږ یو پروګرام لرو، یو سافټویر لرو، په هغه پروګرام کې مختلف ټاسکس پرفارم کیږي، مختلف کړنې ترسره کیږي، مختلف کارونه پکې ترسره کیږي. دغه هر یو کار یا هر یو ټاسک چې موږ پرفارم کوو د خپله یو فنکشنلیټي موږ ته پرووایډ کوي او دا موږ کولی شو چې دې ته یو فنکشن وایو. په کوم صورت کې؟ مثلا کله چې مونږ یو کمپلیکیټډ پروګرام لیکو، یو لوی پروګرام لیکو او غواړو خپل هغه لوی پروګرام په مینیجبل پارټس کې ډیوایډ کو، نو دغه هر بخش د پروګرام چې دی دې ته یو فنکشن مونږ ویلی شو. دا په خپله یو فنکشن تشکیلی، دې ته یو فنکشن نوم ورکولی شو. د فنکشن د استفادې ځینې ګټې چې ولې مونږ دا کار ترسره کوو، لکه تر اوسه پورې مونږ په سی پلس پلس کې یا په نور پروګرامینګ لینګویجز کې پروګرامس لیکل، خو هغلته هم د فنکشن ذکر نه کوو، هلته هم د فنکشن په استفاده باندې خپل پروګرام نه مینیج کوو. اوس ولې دا ټاپک رامنځته کیږي او اوس ولې مونږ د دې څخه استفاده کوو؟ ګټې څه دي چې مونږ فنکشنز ولې استعمالوو؟ First of all, a programmer can focus on just that part of the program and construct it, debug it and perfect it. لکه څنګه چې موږ مخکې وویل، مثلا که زه یو ساده مثال واخلم، let's just say چې ما سره یو پروګرام دی، یو سی پلس پلس پروګرام دی. مثلا دلته یو پروګرام ډرا کوم. let's just say چې دا زما یو پروګرام دی. I can give it any name. For example, calc for the calculator .cpp یو سورس فایل دی او په دې سورس فایل کې ما سره different codes, different instructions and the program different parts لیکل شوي دي. مثلا first instruction, second, third, fourth, fifth, sixth and this continues up to how many as much instructions as the task can be accomplished. علی یا کار کلکولیشن، کار کلکولیتر که انجام میشه او در چند استپا، در چند انسترکشن ها انجام میشه. who can predict it؟ این ممکن 50 تا باشه لاین کود باشه، ممکن 100 لاین کود باشه یا با می ترتیب چند تا لاین آف کود می باشه. بخاطر ازی که این کل کود ما در داخل یک پروگرام در یک بخش پروگرام گرفتیم، مانیج کردن از این کلی کد 100 لاین یا 100 لاین 200 لاین کد یا ممکن پروگرام کامپلیکیتد تر، پیچیده تر از کلکولیتر باشه، مانیج کردن از این و بالایش فوکس کردن یا کمی سخت‌تر میشه. رای آسانش چی ما داریم؟ ما میتونیم که همین پروگرام با یک شکل خوبتر که با آسانی مانیج شه و نوشته کنیم. مثلا اگر ما امی calc.cpp را میخوایم که
به چند بخش تقسیم کنم و هر بخشش جدا جدا نوشته کنم تا که با آسانی حل شود. مثلا این همو یک calc.cpp پروگرام باشه به خاطر کلکولیشن یا کلکولیتر. یک کمی خوبتر نوشته کنیم اگر شد. Let's just say this is calc.cpp. همین کار که جمع با یک سلسله در یک پروگرام، در همین یک پروگرام در داخل یک بلاک به شکل متواتر و مسلسل گرفتیم، میتونم که به این شکل تقسیم کنم. مثلا میخوایم که اینجا یک بخش از پروگرام باشه که او فقط کد یا اینستراکشن داشته باشه به خاطر جمع کردن، به خاطر که یک بخش کلکولیتر جمع کردن است، دوم بخش کلکولیتر منفی کردن است. یک بخش داشته باشه فقط به خاطر منفی کردن، این کل کد مربوط منفی کردن میشه. با می ترتیب به خاطر دیویژن تقسیم کردن و برای هر بخش این قسم از خود جدا جدا بخشا را داشته باشه. حالا اگر ببینیم اینجا که کل کد در داخل یک بخش آمده بود، چند صد لاین کد ممکن میشد، بسیار زیاد. و اینجا جایی که ما هر بخش جدا جدا منیج میکنیم، بخش منفیشه، بخش جمعشه، بخش ضرب و بخش تقسیم و بخش مارد و بخش کلی بخشا را در کودهای مختصر بلاکای مختصر و جای مختصر ما طبقه بندی میکنیم. منیج کردن یازی آسان میشه، چی فکر میکنین؟ یازی آسان میشه. دیباگ کردن مشکل در قسم یک کد کشیدن که کل کد در یک فایل، در یک بلاک او فایل، در یک بخشش متواتر و مسلسل نوشته باشه آسان است، یا در قسم یک فایل. یعنی اگر در کلکولیتر در عملی جمعش مشکل باشه، ما مستقیما آمده میتونم میفهم که در داخلی پروگرام بخشی که جمع را انجام میده بخشش ما مجبور میشم تا چند لاین محدود ببینم که یا چطور درست کار میکنه یا نه، کدای جایش مشکل است. و اگر همین مشکل در پروگرام باشه، ما مجبور میشم که کل لاین اف کد یک بار از سر تا آخر ببینم. اول بخش پروگرام که جمع را انجام میده او را پیدا کنم که بسیار کار دشوار است، بعدا او را حل کنم، بعدا او را که تغییر میارم ممکن در این جای ما یک جای تغییر بیارم و سبب شود که اینجا یک چیز کار نکنه. به خاطرش کلش یک سلسله کد است، کلش با هم دیگر ربط داره، در داخل یک بخش و یک بلاک گرفته شده، ولی اینجا کار نیست. اگر ما اینجا تغییر میارم یا اصلا در داخل همی بلاک مختصر و محدود تغییر آوردیم، با دیگه بلاک های ما بخش دوم و بلاک سوم ما هیچ تاثیرگذار و ارتباط نداره. So that is ما که پیشتر گفتیم فانکشنالیتیز، همین بلاک هایی که ما دی پروگرام جور کردم. اگر فکرتان باشه ما به خاطر هر بلاک یک قسم قوس و بازو بسته کردم، یک بلاک شد، این باز دوم بلاک شد، این قسم سوم بلاک میشه. این بلاک ها ما گفتیم نه فانکشن ها چی هستند؟ they are building blocks. این بلاک ها را در داخلی بلاک ها کودا را که ما نوشته میکنیم و با این بلاک یک نام مخصوص میدیم، مثلا add، این را ما میگیم فانکشن. و اینجا توسط فانکشن ما چی میکنیم؟ توسط فانکشن ها ما پروگرام خدا دیواید میکنیم. اگر اینجا فکرتان باشه، اگر قرار باشه که پروگرام ما 3 بخش یا 3 تاسک داشته باشه، 3 کار داشته باشه، کار جمع، ضرب و منفی و تقسیم، ما میتونم برای هر کارش یک بلاک جدا، یک ساحه مخصوص و یک نام مخصوص بودم. یا رو ما فانکشنز میگیم. That's it. دیگه کدام تفاوتی نداره، کدام چیزی نو نیست. همون کودایی که، همون اینستراکشن هایی که، همون استیتمنت هایی که ما یاد گرفتیم از همون استفاده میکنیم، ولی او اینستراکشن و استیتمنت و کود در داخل یک بلاک میمانیم، در داخل یک بخش میمانیم و او را باز ما نام میدیم فانکشن. as this functions are like building blocks. فانکشن ها چی هستن؟ بلاک ها هستن، building بلاک ها می باشن. چرا استفاده میکنیم؟ They allow complicated programs to be divided into manageable pieces. یعنی پروگرام‌های پیچیده، پروگرام‌های مغلق، پروگرام‌های بزرگ و کلان توسط بیلدینگ بلاک‌ها یا توسط فانکشن‌ها ما میتونیم که چی کنیم؟ دیواید کنیم. باید چی دیواید کنیم؟ into manageable pieces، با بخشایی که با آسانی منیج میشن، با بخشای خرد و با بخشای مختصر ما میتونیم که پروگرام‌های خود، complicated پروگرام‌های خود تقسیم کنیم و دیواید کنیم. و فواید این کار چی است که ما این کار میکنیم که مکمل پروگرام خود با چند بخش تقسیم میکنیم، با بیلدینگ بلاکس، با فانکشن ها تقسیم میکنیم. اول فایده‌شی است که پروگرامر کی است فوکس از او در یک وقت در یک جا می باشه. یعنی وقتی که ما بخش جمعی را جور میکنم،
این بخش جور میکنم. ما در قصه بخش منفی کردن و تقسیم کردن و ضرب کردن نمی باشم. کل فوکس ما، کل توجه ما، کل اتنشن ما در این زمان فقط بالای هم یک بلاک، هم یک فانکشن، هم یک بخش می باشه. So that is the benefit. یک خویی که فوکسش در یک جا می باشه. دوم قسمی که پیشتر گفتم دیباگ کردن از آسان است. قسمی که پیشتر گفتیم اگر ممکن در عملی جمع در کدام جای مشکل است، من نیاز ندارم که مکمل کد و مکمل پروگرام ببینم، بخش منفیش هم ببینم، بخش تقسیمش هم ببینم، بلکه مستقیما ما آمده میتونم که عملی جمع را اگر این بلاک انجام میده باز ما دیباگ هم در می بخش میکنم. دیباگ کردنش هم آسان است، کانستراکت کردن، جور کردن، نوشته کردنش هم آسان است و یک پرفکت کردنش هم آسان است. ما پرفکت پروگرام نوشته کرده میتونیم. دیگه خوبیش different people can work on different functions simultaneously. دیگه خوبیشی است که ممکن ما میفهمیم که وقتی که ما دیولپمنت میکنیم، پروگرامینگ میکنیم، ضرور نیست که کل سافتور یا کل پروگرام هم یک نفر دیولپ کنه، یک نفر جور کنه. یعنی اگر ما میخوایم که یک طول، یک سافتور جور کنم و او چند فانکشنالیتی، چند بخش، چند کار داشته باشه، سافتور پیچیده، کار پیچیده، پروگرام پیچیده است، ما میتونیم بگوییم که در این کل سافتور مثلا یک سافتور از هر سافتوری که است به اصطلاح یک گیم است فرض میکنیم، چند بخش داره. ممکن این بخش اولش یک نفر جور کنه، بخش دومش، بخش سومش، بخش چهارمش و اینجا هم یک بخش دیگهش است که را به دیگه نفر میمانیم. یعنی اینجا پروگرامر اول کار میکنه، اینجا پروگرامر دوم، پروگرامر سوم، پروگرامر چهارم، پروگرامر پنجم. مثلا میگم که بخش دوش یک نفر میکنه، بخش موتوررانی را دیگه نفر میکنه، بخش بازی را دیگه نفر میکنه، بخش پرواز دیگه نفر میکنه و این گن شوتینگ دیگه نفر منیج میکنه. ما چی کردیم؟ مکمل گیم خود، مکمل پروگرام یا سافتور خود با چند تا بخشا، مدیولا، بلاکا تقسیم کردیم و در یک زمان میتونه که پروگرامر اول بالای از این بخش کار کنه، وقتی که همزمان پروگرامر دوم بالای بخش کار کرده میتونه. یعنی بعداً ما این کار پروگرامر اول و پروگرامر دوم با هم میاریم و این را ربط میتیم و کار ما را پیش میبریم. این خوبی استفاده از فانکشن است که مختلف نفر در یک پروگرام با مختلف بخشای از پروگرام کار کرده میتونن همزمان. دیگه خوبیش can be reused even in different programs. reusability یک چیز نهایت مهم و حیات ساز در پروگرامینگ می باشه. reusability چی را میگیم؟ reusability را میگیم که فرضاً در این گیم یا در این پروگرام هر چیزی که اسم مثال گیم گرفتیم، این بخش اولش که گفتیم که بخش دوش است، در رانینگ پارت، ممکن در امی پروگرام اینجا رانینگ نیاز باشه وقتی که گن شوتینگ میشه، یک رانینگ ساده است، یک وقتی که در حالت جنگ باشه بازم رانینگ می باشه. باز چی کنیم؟ همین فانکشنالیتی رانینگ باز دوباره اینجا نوشته کنیم؟ نه، قسمی نمی کنیم. ما چی کده میتونیم؟ همین بلاک اینجا ریوز کده میتونیم، فقط نامی از این اینجا ذکر میکنیم و این کاری از اون اینجا انجام میده. یا در یک پروگرام یا گیم کاملا مختلف و متفاوت، فرضاً اینجا گیم دیگه داریم که اینجا رنینگ نیاز است، به خاطر که میفهمنی رنینگ در گیم می باشه، اینجا رنینگ نیاز است. باز اینجا ما از سر نوشته نمی کنیم مدیول یا بخش رنینگ، بلکه همین کدی که نوشته کردیم، پروگرامی که برای رنینگ نوشته کردیم، فانکشنی که برای رنینگ نوشته کردیم، امیره اینجا استفاده کرده میتونیم در پروگرام دیگه، در بخش دیگه یا در کدام بخش دیگه همین پروگرام ما استفاده کرده میتونیم. این خوبی فانکشن است. همین کل فواید که اینجا ما میخوانیم انشالله وقتی که ما از خود فانکشن ها را جور میکردیم اونجا باز از سر از یک مرور میکنم و بازم براتون یک یادآوری میکنم که از خوبی های فانکشن ها چطور ما عملا میبینیم. دیگه enhanced program readability، قسمی که پیشتر گفتیم یک بخش مهم دیگه که در پروگرامینگ ما به او ترجمه میدیم او عبارت از readability می باشه. ریدیبیلیتی به چی معنی؟ که یک نفر، یک پروگرامر، یک کس با آسانی بتونه کد بخوانه و بفهمه. ما یک اصطلاح داریم نه که any stupid can write the code computer can understand but real programmers write code humans can understand.
منظور از چی است که ما میفهمیم که ما وقتی که پروگرام نویسی میکنیم، اینستراکشن نوشته میکنیم، فرضاً یه اینستراکشن اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم، ششم ادامه میدیم تا اینستراکشن n. این اینستراکشن ها رو معمولا که نوشته میکنیم، هر کسی قسم اینستراکشن نوشته کرده میتونه که کامپیوتر رو بفهمه او را رن کنه، اکزیکیوت کنه. ولی اصل پروگرامری است که کودش دیگه پروگرامر خوانده بتانه، انسان خوانده بتانه، به خاطر تغییر آوردن دو پروگرام، به خاطر اصلاح از او، به خاطر دیباگینگ، به خاطر جور کردن، به خاطر تیم ورک که در تیم کار میکنیم. 3-4 پروگرامرها نشه که یک نفر کد یک قسم گنده و چتل نوشته میکنه که دیگه پروگرامر دیگه تیمیتش، دیگه همکارش، پارتنرش خواندهش نمیتونه، فهمیده نمیتونه. So that is important. وقتی که ما در پروگرام از فانکشن ها استفاده میکنیم، از این قسم بخش های مختلف استفاده میکنیم، این در ریدیبیلیتی هم برای ما سهولت میده. در ریدیبیلیتی چطور سهولت میده؟ که وقتی که یک نفر این بخش یا این پروگرام یا این فانکشن میخوانه، کل کارهایی که این فانکشن انجام میده فقط محدود به می سراوندینگش میشه. اون نیاز نداره که بخش دیگه پروگرامر هم بخوانه تا که بخش بفهمه. یعنی که کارهای ما منجمد و مختصر میشن و در زیر یک چتر یک کار ما در یک وقت انجام میدیم با استفاده از فانکشن ها. So that is why it enhances the program readability. وقتی که ما از فانکشن ها استفاده میکنیم در پروگرام ما زیاد ریدیبل میشه، با چند بخش تقسیم میشه و هر بخش تنها کودی را داره که مربوط خودش میشه و در یک جای خوانده میشه، در یک جای فهمیده میشه، در یک جای جور میشه، در یک جای اصلاح میشه و در اکثر جایا ریوز میشه. مهم گپی است. یعنی که ما نیاز باز نداریم که بار بار امی کد دیگه جای اگر استفاده میخوایم بکنیم نوشته کنیم، امی را ریوز میکنیم، فقط نامی از این فانکشن در اوج استفاده میکنیم، بار بار استفاده میشه. این فواید وقتی که عملا مثالا را کار کردیم بازم براتون معرفی میکنم. ناو اگر دیگه هم درباره فانکشنز بگویم مختصر، فانکشن ما به اصطلاح دیگه مودیولز گفته میتونیم. We can call it functions or the modules. فانکشن ها را ما مودیولا گفته میتونیم. مودیولز یا فانکشنز یا پروسیجرز یا متدز این مختلف نامایی هستند که برای فانکشن استفاده میشن در پروگرامینگ، ولی با یک کم تفاوت‌های خرد و کوچک. چون این لکچر اول ماست، نمیخوایم که با تفاوت‌ها برام چی وقت فانکشن بگویم چی وقت متد بگویم. اون موضوعای انشالله بعدی ماستن در او گپ میزنیم. ولی اگر شما جای میشنوین یا میخوانین مودیولز، کالد مودیولز اگر برش میگن، او هم منظورش از فانکشن میباشه. یا خودشان چی هستن؟ مینیچر پروگرامز، یعنی پروگرام‌های خرد هستند. قسمی که ما پیشتر در دیمو براتون گفتم. ما یک کلان پروگرام دارم که یک گیم است. مثلا در داخل گیم مختلف بخش‌ها وجود داره، بخش دوش، بخش آوازی، بخش فایرینگ، بخش مثلا پرواز، بخش لامبوزنی. آری هر یک بخشش که از در ذات خودش یک پروگرام است، یک پروگرام خرده که این پروگرام‌های خرد با هم آمده پروگرام کلان گیم ما را میسازه. So function itself are miniature programs. پروگرام‌های خرد هستند. They can be put together to form a larger program. این قسم پروگرام‌های خرد مثلا یاولی، دومی، سومی، چهارم با هم میاریم تا که مکمل یک پروگرام کلانتر و وسیع‌تر مکمل بسازیم. A function contains code that will be executed by a call to the function. خب ما قسمی که اینجا پیشتر گفتم اساس سر جور میکنیم. ما گفتیم که یک پروگرام کلان داریم برای هر چیز که پروگرام است. مثلا اگر بگویم که ای شد MS Office، یک سافتویر است مکملا. آری let's just not make it Office، مثلا MS Word، Microsoft Office Word. آلی دایی پروگرام بسیار وسیع و کلان پروگرام است. بسیار ما میفهمیم بخشای، مودیولای و فانکشنای خرد وجود داره. مثلا به خاطر بولد کردن یک فانکشن وجود داره، به خاطر ایتالیک کردن یک فانکشن وجود داره، به خاطر رنگ دادن کلر ما یک فونت کلر ما یک بخش داشته می باشیم، به خاطر الاینمنت ما یک بخش داشته می باشیم، لرجسه به خاطر پرینت کردن ما یک بخش داشته می باشیم. این قسم زیاد بخشا دی در وجود داشته می باشه و هر بخشی ازی، هر بلاکی ازی، هر مودیولی ازی، هر فانکشن ازی از خود یک نام داشته می باشه.
مثلا نامی از این بلاکش از بی داخلش کد می باشه و رو ما میفهمیم. ما فقط به خاطر مختصر کردن قسم ناما برش دادم. وقتی که ما میخوایم که این کد بلاک کردن بولد کردن اکسس کنم، ما چی میکنم؟ بولد بٹن میزنم. نه در زیر بولد بٹن چی میشه؟ فانکشن کال صورت میگیره. یعنی نامی بلاک ما صدا میکنیم. ما اینجا فرضاً بی را صدا میکنم. اگر نامی از بی باشه، بی سبب میشه که کدی که در داخلی بلاک وجود داره و رن شو و کار انجام شو و کار سبب به این میشه که متن ما بولد میشه. با همین قسم فانت کلر، اگر ما FC یا فانت کلر را کال میکنم، سبب میشه که کد رن شو و کد سبب میشه که نوشته ما یک رنگ بگیره. So that is what we call a function call. function call چی را میگیم؟ که وقتی که ما نامی از مو بخش، نامی از مو بلاک صدا میکنیم، that is call to the function. و وقتی که ما call to the function میکنیم و مو بلاک رن میشه و مو کار برای ما انجام میشه. You may call a function from anywhere of your program. از هر جای ما باز میتونیم که function call انجام بدیم. Now you can write new C++ functions and use functions that other programmers have written. ما قسمی که پیشتر گفتیم فانکشن ها را که استفاده میکنیم، عموما فانکشن های ما ممکن که از اول نوشته شده باشن. با این اصطلاح you can use the functions that other programmers have written. از اول پروگرامرها فانکشن ها را نوشته کردن، جور کردن، کدش تعیین است، کارش معلوم است. ما فقط او را استفاده میکنیم و همو کاری که او انجام میده او کارش ما نتیجهش به دست میاریم. یکیش. دومش you can write your own C++ function. ما همچنان میتونیم که از خود ما C++ فانکشن ها را جور کنیم و نوشته کنیم. با می اساس فانکشن ها که می باشن با دو بخش تقسیم میشن. بخش اولش ما میگیم predefined functions و بخش دومش ما میگیم user defined functions. predefined function عبارت از فانکشن های می باشه که از اول جور شدن. they are ready made. از اول جور شده فانکشن ها می باشن یا ready made. ما فقط یا را استفاده می کنیم. کودش از اول نوشته می باشه. در کجا می باشه؟ در لایبرری های C++ وجود داشته می باشه. وقتی که ما C++ کمپایلر انستال می کنیم، مختلف لایبرریش با انستال میشه. در داخل او لایبرری ها کد می باشه. او کد در داخل مختلف فانکشن ها می باشه. ایراد دیگه پروگرامرها other programmers have already written it. از اول نوشته کردن، کارش از اول معلوم است، نامش معلوم است. ما فقط کال میکنیم، او را استفاده میکنیم. این رقم فانکشن که ما نوشته نمیکنیم بخشایش، او رقم فانکشنی که ما کدش تعیین نمیکنیم، ما استپایش، انستراکشنایش، استیتمنتایش نوشته نمیکنیم، بلکه فقط استفاده میکنیم و از اول نوشته شده میباشه، یا را ما predefined functions میگیم. در دست دیگه ما user defined function هستن. یا فانکشن های هستن که هیچ وجود اصلا ندارن تا که ما را به وجود نبیاریم. یعنی که یک کاری ما میخوایم که جور کنم، یک تاسک ما میخوایم که اچیو کنم، یک چند تا استیتمنت ها را من نوشته کنم، انستراکشن ها نوشته کنم و یک کاری را انجام بده. او را ما جور میکنیم، نوشته میکنیم و پس استفاده میکنیم. این قسم فانکشن ها را ما میگیم user defined function. user defined یعنی که از اول وجود ندارن. یوزر را جور میکنه، یعنی ما او را نوشته میکنیم. او فانکشنی که شما خودتان نوشته میکنین و را ما user defined function میگیم. او فانکشن هایی که از اول از طرف C++ یا هر پروگرامینگ لنگویجی که از برای شدتان داده میشه، از اول جور میباشه، او را ما predefined function میگیم. user defined function که است موضوع لکچر بعدی ماست. حالی درباره بعضی از predefined function ها گپ میزنیم و میبینیم که چه قسم استفاده میشه. So first of all the predefined function. بعضی از predefined ریاضیکی فانکشن هایی که وجود دارن و شما از اول را میشناسین. مثلا sqrt یک predefined function است. Now this is a predefined function. sqrt یعنی که square root. x یعنی که یک قیمت. مثلا اگر من نوشته میکنم sqrt 25، اصلا ما چی میکنم؟ This is called a function call. function call میکنم. با نام sqrt تیار یک بلاک در
سی پلاس پلاس جور شده پروگرام در لایبرری سی پلاس پلاس وجود داره. اگر ما برایش قیمت پاس میکنیم ای چی میکنه؟ جذرش میکشه و برای ما جواب ما را میده. ای که چطور میکشه و مربوط ما نمیشه. در داخل او فانکشن در داخل او بلاک تیار کد کشیدن جذر نوشته شده. با می ترتیب POW از پاور گرفته شده. پاور شما میشناسین نه؟ طاقت یا توان. ما در لکچر پیش پروگرام پاور کشیدن، پروگرام طاقت کشیدن را نوشته کرده بودم براتون. چطور ما طاقت میکشیم؟ اگر فرضاً من نوشته میکنم 5 به توان 2، منظور از چی می باشه؟ 5 ضرب 5. این را ما کرده بودیم که مساوی میشه به 25. حالا اگر ما بخوایم که او را خود ما نوشته کرده بودیم، تیار جور کد که برش است، تیار فانکشن که بر وجود داره با نام POW، یعنی ما می قسم نوشته کرده میتونم که POW یا پاور تا اول که ما قیمت میدیم قیمت قاعده می باشه، بعدن قیمت توان 5,2، یعنی که هدف از چی است؟ ای است 5 به توان 2. این بر ما مستقیما جواب میکشه. با می ترتیب فلور یک فانکشن است. این قسم زیاد فانکشن ها داریم. این مثال predefined فانکشن است. Alright, predefined functions are organized into separate libraries. قسمی که ما بیشتر درباره از این گپ زدیم که اگر ما میخوایم یک predefined فانکشن استفاده کنیم، ما باید لایبرری از او را بفهمیم، بشناسیم که در کدام لایبرری کد و فانکشن نوشته شده، در کدام لایبرری و فانکشن وجود داره. ما مو لایبرری استفاده کرده از او فانکشن استفاده کرده میتونیم. یعنی اگر ما مستقیما در داخل پروگرام خود رفته و SQRT نوشته کنم به شکل قیمت بتونیم برای ما ایرر میده. اون نمیشناسه که SQRT چیست تا که ما برش مشخص نکنیم، نگوییم که SQRT در کدام لایبرری سی پلاس پلاس دیفاین شده، این فانکشن در کدام لایبرری سی پلاس پلاس وجود داره، کدش نوشته شده و از کجا باید بگیره. قسمی که ما IOStream استفاده میکنیم، ما چی میگفتیم که IOStream ما چی است؟ یک IOStream ما یک لایبرری ماست، یک هیدر فایل ماست که وقتی که ما میخواهیم فانکشنای آیو را، فانکشنای اینپوت آوتپوت استفاده کنیم، ما IOStream لایبرری IOStream هیدر فایل داخل پروگرام شامل پروگرام خود میساختیم، بعد از او میتونستیم که از ما استفاده کنیم. په همدې اساس کله چې مونږ غواړو دا ډول فانکشنز استفاده کو، SQRT، پاور فلور دا ریاضیکی فانکشنز دي، نو مونږ به د ریاضي او لایبرری ورته انکلود کوو ترڅو دا فانکشنز پروګرام وپیژني. Math functions are in CMath library. لکه څنګه چې مونږه IOStream library د input output یا CN/Cout د دې لپاره اخیسته، د دې ډول فانکشنونو لپاره square root، power، floor، seal، abs د دې لپاره مونږه د کومې لایبرری استفاده کوو؟ CMath په نوم C++ لایبرری د دې نه استفاده کوو. اوس راځو یو ګورو. مثلا POW یا power function سره کوم کار کوي؟ کله چې موږ داسې لیکو POW XY د دې منظور دا دی چې X په توان د Y، او مثلا که زه ولیکم POW 2,3 نو دا به 2 د 3 په توان جګوي، یعنی د دې نه هدف داسې دی چې کله موږ داسې لیکو د دې نه هدف دا دی چې 2 په توان د 3، او دا چې کله حل کیږي 2 ضرب 2 ضرب 2 مساوي کیږي 8، 2 په 2 کې 4 په 2 کې 8. Next, and its result says a double value. موږ ته په double value کې یو جواب راکړي. په دغه فانکشن کې تاسو دا ویلیو چې ګورئ، مثلا د فانکشن کې x y د قوس په منځ کې چې د قیمتونه راځي، دته موږ څه وایو؟ x او y ته parameters یا arguments. دا تاسو زده کړئ ان شاء الله چې دا چې کله user defined functions موږ ویل په دې باندې به نور هم تفصیلي وغږیږو. parameters or arguments. parameter arguments چې شته کله چې د فانکشن نوم مونږه خلو دې ته فانکشن نیم وای، او داغه مخکې قوسونو کې قیمتونه مونږ ورکو دې ته مونږه parameter یا argument وایو. اوس دا فانکشن چې د مونږ سره دوه parameters یا دوه arguments اخلي x او y. مثلا تشریح به همدغه عمره کفایت وکړي. راځو عملا یو پروګرام لیکو او ګورو چې څنګه مونږ د فانکشنز نه استفاده کولی شو. سو یو نوې C++ program دلته initiate کوم، hash include IOStream using namespace std and then the main function. دلته که تاسو وګورئ مونږه مخکې ویلیو
په اول سیمستر کې البته تاسو ویلو چې کله مونږه د پری پروسیسر ډایرکټیو یا هیش انکلود په واسطه غواړو یو لایبرری یا یو هیډر فایل انکلود کوو، د طریقه ده چې مونږه د لایبرری نوم دلته لیکو. اوس په داخل د پروګرام کې په دې آیو سټریم فایل کې input output stream file کې یا په دې لایبرری کې چې کوم کوډ الریډي لیکل شوی، کوم فنکشنز ډیفاین شوی دي، input output functions یا غین استفاده کولی شو. مثلا کزل ته اوس لیکم سی اوټ، نو سی اوټ پیژندل کیږي، سی اوټ کمپایلر پیژني د کوم ځای پیژني، د دې ځای پیژني چې د سی اوټ ډیفینیشن په آیو سټریم کې تر سره شوی، په آیو سټریم کې موجود دی. زه دلته مثلا لیکم چې working with functions and then I'll just put an endl. I'll just run this program. And I'll just give it a name. Let's just say lecture 07. Here you are working with functions. حالا میخوایم که در این پروگرامی خود بعضی از predefined فانکشن ها را استفاده کنم. مثلا ما میخوایم که جذر یک عدد بکشم. ما گفتیم که به خاطر جذر کشیدن ما در C++ یک فانکشن تیار جور داریم به نام sqrt. نام فانکشن نوشته میکنیم، این چی شد؟ فانکشن نیم شد. sqrt نام فانکشن است به خاطر سکویر روت کشیدن، جذر کشیدن. بعدن قوسایش میتیم و در داخل قوسا قیمتی که میخوایم جذرش بکشیم، مثلا جذر 25 میخوایم بکشیم و در آخر سیمیکالن. این را ما چی میگیم؟ فانکشن کال. هر وقتی که شما در پروگرام یک قسم یک چیز میبینین که نام داشته میباشه و بعدن دو تا قوسا، ممکن بعضی از فانکشن های قیمت بگیره، ممکن بعضیشان نگیره، مربوط میشه فانکشن به فانکشن، مگر این شکل داشته باشه. شکل عمومی چیه؟ اینجا کامنت نوشته میکنم که فانکشن نیم میباشه و بعدن قوسایش. این قسم یک شکل اگر شما میبینین، این را ما میگیم فانکشن کال. فانکشن کال هدف ما چی است؟ فانکشن کالی را میگیم که در داخل پروگرام ما با نام sqrt یک بلاک وجود داره، او را رن کو. در داخل او بلاک هر کد که است او را رن کو. قسمی که ما پیشتر اینجا گفتیم. اگر ما بیایم اینجا فکر کنیم، مثلا اگر بخوایم که این کد رن کنم که کار جمع انجام میده، اینستراکشن اول، دوم، سوم، چهارم، پنجم داره، این را میخوایم رن کنم. چطور رن کرده میتونم؟ این کد در داخل بلاک که آمده او را نامش میگیرم، نامی از اد است. این را میگیرم، میگم که این را کال کو، این سبب میشه که کد برای ما رن کنه. همین کار اینجا دقیقا صورت میگیره. ما چی میکنم؟ sqrt را نوشته میکنم، بعدن یک قیمت میتونم مثلا 25. این برای ما این قیمت 25 از ما گرفته در داخل او کد میبره، او بالایش کار جذر انجام میده، او که به هر شکل انجام میده مربوط ما نمیشه برای حالی و جواب برای ما ریترن میکنه. یعنی که وقتی کی رن میشه ای باید برای ما جذر 25 بکشه. جذر 25 میشه 5. حالی او قیمت ما گرفته چی میخوایم کنم؟ مثلا ما میخوایم مستقیما پرینت کنم. I'll just see out it. این قیمت میکشه و این سی اوت را برای ما پرینت میکنه و در داخلش هم یک اند ال میمانیم به شکل. ولی ببینین اگر ما را رن کنم می برای ما ایرر میده. here you are. چی میگه؟ sqrt was not declared in this scope. میگه sqrt را مثلا نمیشناسم. سی اوت خود صحیح شد که میخوای یک چیز پرینت کنی، اندل صحیح شد که لاین بریک میکنیم، ولی اینجا که نوشته کردیم sqrt و داخل 25 دادیم، میره چی کنم؟ sqrt اصلا وجود نداره، چیست نمیشناسم. حالی ما پیشتر چی گفتم؟ این فانکشن ها در داخل لایبرری های C++ معرفی شدن، کدش وجود داره. تا که ما لایبرری را بریزی فایل خود معرفی نکنیم، sqrt را از کجا بشناسه؟ قسمی که ما اگر آیو استریم پاس میکنم، سی اوت از کجا بشناسه؟ نمیشناسه. با همین قسم sqrt را استفاده کردیم، ولی که در جایی که در لایبرری که در هیدر فایل که نوشته شده معرفی شده، او را ما شامل پروگرام نساختیم. به خاطر از این ما از پری پروسیسر دایرکتیو استفاده میکنیم. ما دو وقتا میگفتیم نه که پری پروسیسر دایرکتیو را و بعضی از هیدر فایل در آینده به درد ما میخوره استفاده میکنیم. اینجاست. ما پیشتر در اسلاید گفتیم که این ماتماتیکال فانکشن است، فانکشن ریاضیکی است، جذر کشیدن، و این در لایبرری ریاضی C++ وجود داره. نامی او لایبرری که است به نام CMath است.
here you are. یا چی میکنیم؟ لایبرری CMATA یا هیدر فایل CMATA اینکلود میکنیم در این پروگرام. آلی SQRT را باید بشناسه. من این را رن میکنم. این را ببینیم چی میگه برای ما 5. اینجا چی گفتیم؟ cout SQRT of 25 جذر 25 این برای ما میگه 5. that is a function. مثلا ما باز نوشته میکنم جذر یک عدد دیگه را میکشم cout SQRT let's just say 60 and I'll just endel. So now if I just run it and جذر 60 میشه 7.74 این قسم. با این ترتیب به هر اندازه که ما بخوایم رن کرده میتونیم. ضرور نیست که هر وقت ما سیاوت کنیم. ما ایون گرفته میتونم یک دبل وریبل میگیرم let's just say result و دیگه ذخیره میکنم جذر 125 ممکن 25 بکشه. صحیح؟ این جذرش میکشه تیار یک پریدیفاین فانکشن است و جواب برای ما ریترن میکنه. جوابی که میگیریم در این ریزلت وریبل ما ذخیره کردیم. سیمپل اسایمنت است. آلی از این وریبل چیزی که در وجود داره او را نشان میدم. let's just say ریزلت ما مساوی میشه به چیزی که در ریزلت است. دیگه شما به خاطر پرکتیس همون چیزایی که پیش یاد دارین کلی زور استفاده کنین و این را پرکتیس کنین. now let me just see here you are. 125 جذرش اگر ما میکشیم 11.1803 میبره. این را ما میگیم فانکشن. به این شکل ما استفاده میکنیم predefined فانکشن ها را. predefined فانکشن ها یعنی که ما اصلا کد جذر کشیدن نوشته نکردیم که جذر چطور میکشه، جذر 125 چطور کشیده شد. ما او استپایش و اینستراکشنایش هیچ نمیفهمیم ندیدیم، بلکه از اول نوشته شدن در داخل لایبرری زیر اینام SQRT. ما فقط اونا ما کال میکنیم و قیمت برش روان میکنیم. او کد بالای قیمت عملی میشه، جوابش میکشه و برای ما ریترن میکنه. ما میتونیم مستقیم پرینت کنیم، در داخل یک وریبل پرتیم، اما یک چیزی جمع منفی کنیم، کلی کارایی انجام داده میتونیم. یه خو یک پریدیفایند فانکشن بود جذر کشیدن. اسمی که پیشتر گفتیم دیگه شما ما داریم. مثلا به خاطر طاقت کشیدن ما POW داشتیم، پاور، و ای از ما دو تا پارامیتر میگیره. پارامیتر اول قاعده، مثلا قاعده باشه 5، پارامیتر دوم کاما سپریت میکنه پارامیتر دوم. اور این فانکشن SQRT تنها یک پارامیتر کار داشت، یک قیمت ما میدادیم 25 60 125. این قسم هر قیمتی که بدیم تنها یک قیمت باید باشه، به خاطر که کار از یه قسمی است که جذر باید بکشه. جذر کدام قیمت؟ فقط تو قیمت میتیم. ولی کاری فانکشن ببینین پاور پریزی اگر ما قیمت میتوم یک قیمتی جا مفهوم نداره که اگر ما تانا بگویم 50 را چی کنم یا 5 چی کنم، با توان چند بالا کنم. به این خاطر این قسم فانکشن نیاز به دو پارامیتر داره. اول قاعده 5، دوم کاما سپریت میشه و بعد از کاما ما میتونم فرضاً 5 با توان 3، 5 کاما 3. این هم شد یک فانکشن کال با فانکشن دوم. کدام فانکشن؟ فانکشن پاور، طاقت میکشه. و ای از ما دو پارامیتر میخواه. پارامیتر اول قاعده، پارامیتر دوم توان. یعنی اگر حل میکنیم هدف چی است که 5 با توان 3 هر چی که برآمد این حل میکنه و ما او را میخوایم که مستقیما سی اوت کنیم. سوال جا سی اوت و در آخرش هم یک اندل میمانم. So if I run this این برای ما میگه 125 به خاطر که 5 با توان 3 بره 5 ضرب 5 25 و 25 ضرب 5 میشه 125 به این شکل. با می ترتیب فرضاً ما میخوایم که یک وریبل اینتیجر داشته باشم و او را من نام بدم که پی و دیگه ما ذخیره کنم توان مثلا 25 کاما 2، یعنی که 25 با توان 2 و بعدا ما اینجا دیسپلی کنم cout power of 24 power. به خاطر پاور در پروگرام معلوم از استفاده پاور 2 مساوی میشه به چیزی که در پی وریبل ما گرفتیم اندل. Now if I just run this here we are 25 با توان 2 میشه 62 25. So that is how we use predefined functions.
ولی فقط دیری که وجود داره ای است که شما نام فانکشن رو پیدا کنین و طریقه قیمت پاس کردنش رو پیدا کنین. That's it. دیگه کل کار خود به خود C++ یا لایبرری C++ فانکشن C++ براتون انجام میده. دیگه کدام چیزی وجود نداره. در عموم کل پری دیفاین فانکشن ها رو ما با می شکل استفاده کرده میتونیم و با می شکل استفاده میکنیم. مثلا ما یک فانکشن دیگه را پیشتر نام بردم که عبارت از فلور بوده. این را مستقلا در سی اوت نوشته میکنم. فلور از ما یک قیمت اشاره دار میگیره، یک فانکشن C++ است و عدد مکمل نزدیکترین عدد مکمل برای ما نشان میده که کلان از او عدد نباشه. مثلا اگه من نوشته میکنم 78.5 و ما عدد مکمل از زیرا کار دارم، میخوایم که فلور از زیرا بکشم. ببینین ایرا ما یک اندل میتم ایرا رن میکنم 78.5 دادم، برای ما میکشه 78، یعنی که یک عدد اشاریه داره به مکمل عدد برای ما تبدیل میکنی فانکشن. با می ترتیب ما زیاد پری دیفاین فانکشن ها داریم. هدف از این بود که ما میتونیم به این شکل از پری دیفاین فانکشن ها استفاده کنیم. یه در این سلاید شما ایده میتونین فلور چی است، برای چی استفاده میشه. یعنی که اگر ما نوشته میکنیم 48.79 در فلوری برای ما جواب عدد مکمل میده. در اکثر جای ما عدد اشاره دار استفاده نمیکنیم، مکمل استفاده میکنیم. این یک پروگرام اسکوئر روت کشیدن که عملا ما جدیدی انجام کردیم. این قسم ریزلت ما گرفتیم و این یک لیست پری دیفاین فانکشن های C++. این لیست را شما کمی بفهمین به خاطر که در هومورکتون همی است که شما این پری دیفاین فانکشن ها را خودتان پرکتیس کنید، استفاده کنید. دیگه چیز وجود داره، بسیار آسان است. دی سه چیز وجود داره، سه بخش دی وجود داره. بخش اول نام فانکشن است، فانکشن نیم. مثلا abs در داخل قوسش x، سیل x، cos x، exponent x، با می ترتیب زیاد فابس x. ای نام فانکشن است. دوم بخشش هیدر فایلش است. ای که ای فانکشن در کدام هیدر فایل وجود داره، کدام فایل هیدر فایل یا لایبرری ما باید برای اینکلود کنیم، اینجا نامش است. اگر میخواین abs استفاده کنین، abs برای ابسولوت استفاده میشه، ابسولوت ولیو شما در ریاضی خواندین نه، یک اسم اگر شما میتین که abs -7 مساوی میشه به 7. یعنی اگر ما برزی در جای x جمعیت -7، ای باید در جواب عدد مثبت -7 برای ما بکشه. ابسولوت ولیوی را میگیم. یعنی اینجا تشریحش است و بخش سومش ریت پارامیترش است. پارامیتر یعنی که ما پیشتر گفتیم که در از بجای از x ما چی را پاس کرده میتونیم، انت، یعنی که باید یک قیمت اینتیجر باشه و این هم ریزلتش است. ریزلت یعنی که پس جواب برای ما چی میده، او هم انت. یعنی اینجا ببینید مثلا اگر ما بیایم فانکشنی که آلردی خواندیم اینجا پاور POW یک فانکشن خواندیم، ای نام فانکشن شد POW و ای لیست پارامیترهای شد x و y. این لایبرری شد که اوج استفاده میشه. ما به خاطر استفاده از این فانکشن کدام لایبرری اینکلود کرده بودیم در داخل پروگرام خود؟ اینجا شما بالا ببینید C مات لایبرری اینکلود کردیم. از این خاطر است که SQRT و پاور کار میکنه، اگر نه کار نمیکرد ایرر میداد. این هم تشریح است که اگر ما نوشته میکنیم پاور xy، هدف از چی است؟ هدف از این است که x با توان y. و این هم پارامیتر دبل، یعنی در داخلی پارامیتر از بجای x یک قیمت دبل فلوت انتیجر، یعنی که عدد باید باشه و جوابم برای ما عدد میده. به این شکل تو لور یک فانکشن است، اینجا ما یک قیمت میدیم و این کدام لایبرری CC تایپ، یعنی را باید برش اینکلود کنیم. این چی میکنه؟ وقتی که ما برش در لور کیس یک قیمت میدیم، در اپر کیس قیمت میدیم، برای ما در لور کیس تبدیل میکنه. با همین قسم تو اپر وقتی که ما برش در لور کیس قیمت میدیم، در اپر کیس تبدیل میکنه. return the upper case value of x if x is lower case. مثلا ببینین یکی از این استفاده میکنیم. اینجا ما میخوایم که ای تو اپر استفاده کنم، یک لور کیس قیمت بتم در اپر کیس بگیرم، ولی به خاطر از کدام لایبرری اول باید اینکلود کنم؟ CC تایپ. یعنی اگر ما مستقیما استفاده میکنم، اینجا من مستقیما سی اوت میکنم و اینجا نوشته میکنم که تو اپر سپل فانکشن و پارامیتر فانکشن باید درست باشه. تو اپر و بعدا ما فرضاً یک قیمت برش میتم. let's just say x یا a در خورد size and l.
if I just run this, here you are. این برای ما چی میگه؟ 67 و 67 چیست؟ 67 قیمت یک کرکتر کلان الفبای ماست. یک گپ دیگه که برای ما دایرکت کار کرد به خاطر که کدام دفینیشنش ممکن در سی مت باشه، ولی قسمی که ما پیشتر دیدیم به خاطر از اینکه ما استفاده کنیم اگر شما سی مت انکلود نکردیم باید که سی تایپ لایبرری را اینجا حتما انکلود کنین، اگر نکنین این براتون ایرر میده. حتما این دفینیشن چی را داشت به خاطر کار کرد. خب جواب شما ببینین اینجا ما چی کردیم؟ برش ای را در خرد پاس کردیم، ولی این برای ما در جواب چی گفت؟ در جواب برای ما میگه وقتی که ما این را رن میکنم 65 آسکی کود کپیتال اس. یعنی اگر ببینین ما یک کار میکنم یک کاراکتر وریبل میگیرم و فرضاً را یک نام میتونم، هر نام که باشه، فور اگزامپل مای گرید، یک قسم یک وریبل شد و دایی ما ذخیره میکنم. just say دایی چیز ذخیره نمیکنیم. آری از بجای ازی که ما ایره سی اوت کنم ایره در ای وریبل ما ذخیره میکنم. let's just say در my grade چی باشه؟ ما میخوایم که کپیتال A باشه. my grade مساوی میشه بریزی. آلی ما اینجا ما my grade را display میکنم. so I'll just see out my grade and L. if I run this, here you are. چی میگیریم؟ کپیتال A. گرچه اینجا ببینین چی کردیم؟ یک کاراکتر وریبل جور کردیم به نام مایگرید و در مایگرید چی انداختیم؟ اینیشیالیزیشنش تو اپر A را در خود دادیم، ولی در داخل فانکشن تو اپر، ای تو اپر چی میکنه؟ ای مار A خورده تبدیل میکنه به کپیتال A و ای را ذخیره میکنه در مارکت. وقتی که دیسپلی میکنم ای برای ما میگه کپیتال A. با همین قسم تو لوور چی میکنه؟ اگر ما کپیتال A میتیم و یا تو لوور نوشته میکنیم او را به سمال تبدیل میکنه. هدف از این است که فقط یک سیمپل فانکشن بود. این قسم فانکشن ها را ما استفاده میکنیم. ای را میگیم فانکشن کال. صحیح؟ now what you should do homeworkتان دی لیست فانکشن هایی که وجود داره، قسمی که من شما راهنمایی کردم، او لایبرری را برش انکلود کنین و این فانکشن ها را استفاده کنین جوابتان را بگیرین. قسمی که تو اپر، تو لور، پاور، فلور، سکویر روت یا را ما استفاده کردم، از این شما ABS و فابس و سیل و این چیزها را استفاده کنین و ببینین کلشانه که چه قسم کار میکنه. So that was the topic on the predefined functions, and that's it for this lecture. In the next lecture inshallah we'll talk about user defined function. ما را یاد خواهد گرفتیم که از خود چطور فانکشن ها را جور کنیم از باجی ازی که تیار جور فانکشن ها را استفاده میکنیم. ولی بخاطر ازی همین لکچر رو شما اگر دوسری ببینین و پرکتیس کنین نهایت مهم است. So that's it for today and we'll see in the next class inshallah.